راستی امروزم گذشت بدون تو یه درد دیگه به دردای دیگه اضافه شد. اما میدونی برای چی آرزو کردم؟ این که همیشه خوش باشی و منو اصلا یادت نیاد. اما اگه هنوزم دوستم داری یه چیز ازم یادگاری ببر برای خودت، به دردت میخوره. این که اگه کسی اومد تو زندگیت اونی باشی که اون میخواد، نه به خاطر این که قدرتش رو بهت نشون بده، بلکه بدونی براش مقدسی که حتی دوست نداره کسی بهت نگاه کنه. راستی حالا تو بگو، نبودنم تو زندگیت درد داره؟ من که عاشقتم.